کلا جهاد این باعث در مسلمین باعث چیز نمیشه، باعث اینکه همین قضیه انتظار و چیزی که معروف بود به اسم انجمن حجتیه اینها همش بیسن یا حتی بعضیا فساد بیشتر بکنن که ببین برادر بزرگوار من، قرار بود شما حرف عاقلانه بزنید، پس معلوم شد که خبری نیست. شما میگید که آمدن بعضی گفتن که ما فساد را بیشتر بکنیم که امام علیه السلام ظاهر بشوند. این در کی گفته؟ کدام احمق این را گفته؟ هیچ کسی نگفته. این آقای خمینی این را بر مخالفین خود دروغ بست. این آقای خمینی مرجع تقلید بود و مرجع تقلید نباید حداقل دروغ بگوید. این طرف دروغ شاخدار. آقای خمینی بر مرحوم شیخ محمود حلبی این دروغ را بست، تهمت را بست که ایشان میگوید که باید گناه بکنیم، بیایید بیشتر گناه بکنیم، فساد بکنیم تا امام زمان علیه السلام ظهور بکنه. هیچ کسی نیست در بین شیعه، حتی جهال عوام شیعه که اینطوری بگوید که بیاید ما بیشتر گناه بکنیم، گناه را بیشتر، اله مواد مخدر را بیشتر بکن، جندخانه باز بکنیم، فاحشه‌خانه باز بکنیم، شرابخانه باز بکنیم که امام علیه السلام بیاد زودتر ظهور. این را هیچ خری این حرف را نزده. بله این حرف آقای خمینی هست. این تهمت را به یکی از مخالفین خود شیخ محمود حلبی رضوان الله علیه زد به دروغ، ولکن این حرف را هیچ کسی نگفته بود و هیچ کسی نگفته که ما بیاییم گناه بکنیم تا بله امام علیه السلام ظهور بکنه. اما این که اگر ما جهاد نکنیم انتظار امام زمان علیه السلام را بکشیم، این اشکال دارد. مثلا شیعیان اینجا معطل میمانند و مظلوم میمانند. ببینید جایی که اگر دین در خطر باشد، یک وقتی یک کسی آمد وجود شیعیان را میخواد پاک بکند. مثلا یک عده وهابی جمع شدن گفتن ما شیعیان افغانستان را قتل عام میکنیم. حالا فرض بکنید شیعیان پارچنار را قتل عام میکنیم. اینجا لازمه ضروریه که شیعیان خود اون شیعیان دیگر دفاع بکنن، اینها را عقب برانند و سر جایشان بشه، برید گم بشید. دیگر طمع نکنند که بیان که ما بله دوباره اینا را از بین میبریم. این مقدارش واجبه. لذا اون چیزی که شما فکر کردید که ما اصلا هر کسی بیاد بر ما حمله بکنه ما چیزی نمیگوییم، ما اون حرف را نگفتیم و هیچ شیعه علمای شیعه اون حرف را نگفته هر کسی بیاد ما را بکشه ما کاری نمیگیریم، منتظر هستیم تا امام علیه السلام تشریف بیاره. این را ما نگفتیم. یک کسی بله یک وقتی هم میخواد یک بیاد یک کشوری را بگیرد، کاری به من نداره، کاری به شیعیان نداره، میخواد دولت را بگیره، میخواد دولت در دستش باشه. بله اون وقت هم که میگه به مردم میگه که من به دین شما اصلا کار ندارم. بابا شما میخواید که خدا را بپرستید، میخواید 20 خدا را بپرستید، من کار ندارم، من دولت اینجا آمدم بگیرم. در همچین جایی لازم نیست آدم خودش به خاطر یک ظالم از ظالم دیگر بخواد دفاع بکنه. مثلا اون زمانی که صدام آمد به عراق حمله کرد، امریکایی مثلا آمدن حمله کرد به صدام، درسته؟ صدام را ساقط بکنه. حالا شیعیان اینجا بگه که نه این کافر، ما بیایم صدام دفاع، اون یک خر باشه این حرفو بزنه، اولاغی باشه این حرفو بزنه. آمریکا میخواد صدام بزنه، احسنتون. یا امروز آمریکا میخواد داعش را بزنه، دست درد نکنه بزن، چنان بزن که خاکش به فلک برسه. لذا این حرفی که جماعت دجالیه میگویند که کسی گفته که شما بیاید بیشتر گناه بکنید تا امام زمان علیه السلام ظهور بکنه، این را هیچ خری نگفته، هیچ کسی از جهال شیعه نگفته. بله اون کسی که این حرف را ادعا کرده آقای خمینی بود، به مرحوم شیخ محمود حلبی این نسبت را به دروغ دادیشان، به دروغ که ایشان این حرف را میگوید. چون شیخ محمود حلبی خیلی محبوبیت داشت بین مردم و پیروان زیادی داشت و همه اونها انسانایی بودن خیلی کار کرده و تحصیل کرده و روشن و ولایی. میخواست دستگاهشان معطل بکنه، این دروغ و تهمت را بهشان بست. دیگر باید آقای خمینی الله در عالم عاقبت جواب بده، در عالم آخرت جوابش را بده، ایشان بده. اما کسی این چنین که حرفی را کسی نگفته که شما بیاید فساد بکنید، یا این چنین که ما بله جهاد نمی کنیم، بیاد هر کسی میخواد خواهر و مادر ما را برداره ما منتظر امام زمان علیه السلام هستیم. این هم کسی نگفته جان من. متوجه شدی برادر بزرگوار؟